به نظرت کسی هم هست حالا اونو بازی نکرده باشه؟ فکر نکنم. من فاطمه‌ام و اینجا گلکسی بوردزه و میخوام امروز قوانین کلاسیک اونو رو بهتون آموزش بدم. مستقیم میرم سراغ معرفی اجزای بازی اونو که فقط کارت هستن. 6 تا نوع کارت مختلف داریم. یک سری کارت اعدادن، 3 تا مدل کارت اکشن و 2 تا هم واید. کارت اعداد که حالا کلا کارتامون 4 تا رنگ دارن به جز وایلدا که مشکیان. 4 تا رنگ داریم: سبز، زرد، قرمز و آبی. کارت اعداد که از 0 تا 9 باشن 19 تا هن. و کارت های اکشنمون 8 تا و کارت های وایلدمون 4 تا. کارت های اعداد کارت های معمولی بازی هن. یعنی ما اونا رو حالا برای مچ کردن بر اساس مواردی که داریم استفاده میکنیم. اکشن کارت ها ولی وقتی که اونا رو بازی میکنیم یک سری اتفاق توی بازی به وجود میارن. مثلا این کارت که روش نوشته مثبت 2 یا همون +2، وقتی که این کارت رو بازی میکنید شخص بعد از شما باید به عنوان جریمه 2 تا کارت از دسته کارت هایی که اینجاست برداره. این کارت جهت بازی رو تغییر میده. یعنی اگر دارید ساعتگرد بازی میکنید اون رو پاد ساعتگرد و اگر دارید پاد ساعتگرد بازی میکنید بازی رو ساعتگرد میکنه. این کارت اسکیپ هست که باعث میشه اون شخصی که این کارت براش بازی شده اون نوبت نتونه کارتی بازی کنه. یه جورایی بلاک میشه برای بازی کردن. میرسیم به وایلد ها. یه دونه وایلد داریم که هیچ چیزی روش نیست، فقط این رنگا روش مشخص شده. این کارت رو وقتی که بازی میکنید میتونید رنگ زمینه رو مطابق میلتون یا بر اساس استراتژی که توی ذهنتون دارید تغییر بدید. کارت بعدی وایلد 4 تایی هست که شما وقتی این رو بازی میکنید علاوه بر این که رنگ زمینه رو تغییر میدید نفر بعد از شما باید به عنوان جریمه 4 تا کارت برداره. حالا این به این یه سری قوانین ریزی میزی هم در مورد بازی کردن یه سری از این کارت هست که الان بهتون میگم. نکاتی که الان درباره کارتا میخوام بهتون بگم و کلا تمام مواردی که توی این ویدیو میشنوید بر اساس قوانین بیسیک و اصلی منتشر شده توسط شرکت سازنده بازی اونو هست. این 2 تا اکشن کارت وقتی که بازی میشن خب اتفاقی که قرار بوده بیفته رو اعمال میکنن. اما یادتون باشه شما به هیچ عنوان اگر کارتی داشته باشید که بتونید روی اینا بازی کنید، یعنی کارت مشابهشون رو داشته باشید، نمیتونید خنثیش کنید. یعنی اگر یه نفر ریورس بازی کرد دیگه همون موقع قانونش اعمال میشه و جهت بازی تغییر میکنه. یا اگر کسی اسکیپ بازی کرد بلافاصله نفر بعدی بلاک میشه و نمیتونه از خودش دفاع بکنه. کارت اعدادم که سر جای خودشونن. برای بازی کردن این وایلد کارت قانون یا زمان خاصی وجود نداره. شما در نوبتتون هر موقع که بخواید میتونید این کارت رو بازی بکنید. اما این یکی یه سری قوانین داره که باید در موردشون صحبت کنیم. مهمترین قانونی که برای بازی کردن این کارت باید ازش پیروی بکنید اینه که تا زمانی که کارت رنگ زمینه توی دستتونه اجازه ندارید این کارت رو بازی کنید. یعنی اگر زمینه آبیه و شما کارت آبی توی دستتون دارید به هیچ عنوان این کارت قابل بازی کردن نیست. البته اگه کارتی برای مچ کردن توی دستتون باشه مشکلی نیست و میتونید وایلد 4 تایی رو به کار ببرید. فقط و فقط نباید کارت همرنگ داشته باشید. حالا در مورد مچ کردن هم که با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. وقتی که این کارت رو بازی کردید مثل این یکی کارت نفر بعدی باید 4 تا کارت بکشه و نوبتش رو هم از دست میده. بریم سراغ شروع بازی. اول از همه باید دیلر رو انتخاب بکنید. یکی از راه‌های انتخاب کردن دیلر اینه که مثلا هر کسی یک کارت میکشه و اون کسی که عدد کارتش بیشتر بود به عنوان دیلر اون دست انتخاب میشه. من اینو جابجا میکنم که خودم دیلر باشم. روش‌های دیگه هم وجود داره مثل انتخاب توافقی. من با هم به توافق برسید فلانی مثلا دیلر باشه. من میخوام دیلر باشم. هیچ اهمیت خاصی نداره شما چطور دیلر رو انتخاب میکنید ولی باید دیلر رو انتخاب کنید. چرا میگم؟ به خاطر اینکه نفر اولی که دیلر میشه مشخص کننده اینه که بازی از چه شخصی شروع میشه. الان من با داشتن کارت 8 دیلر این نوبت و مسئول بر زدن و پخش کردن کارتا شدم. چه کسی بازی رو شروع میکنه؟ نفر سمت چپ دیلر یا از جهت ساعتگرد نفر بعد از دیلر شروع کننده اون نوبتی که توش هستیم میشه. توی بازی اونو اهمیتی نداره که شما برنده شدید یا برنده نشدید. جهت انتخاب دیلر همین شکلیه. یعنی اگه من الان دیلرم
نوبت بعدی، یعنی در دست بعدی که دیگه حالا یه نفر گفت اونو بازی تموم شد، نوبت بعدی که میخوایم بازی بکنیم نفری که در جهت ساعتگرد بعد از من نشسته دیلر میشه و بعد از اون نفر بعدی حالا یا چند نفری که هستیم همینجوری دونه دونه و به ترتیب دیلر انتخاب میشه و هیچ اهمیتی نداره که کی برده یا کی نبرده، کی چقدر امتیاز داره، هیچ. ترتیب پخش کردن کارت هم میشه از کسی که قرار بازی رو شروع بکنه. دیلر به هر بازیکن 7 تا کارت میده. الان که دیلر بازی رو مشخص کردیم و شروع کننده بازی هم مشخص شد و همه کارتای شروع به بازیشون رو دریافت کردن، باید بریم سراغ رو کردن اولین کارت. اولین کارتی که از دسته کارت‌های باقی مونده رو بشه، جهت بازی رو مشخص میکنه، اینکه به چه رنگی یا به چه شکلی باید بازی رو ادامه بدیم. الان میخوام بهتون بگم که در لحظه رو شدن هر نوع کارتی چه اتفاقی میفته. الان یه کارت مثبت 2 رو شده و بلافاصله باید قانونش اجرا بشه. هیچ اهمیتی نداره که اول نوبته یا وسط نوبته. وقتی که این کارت به عنوان کارت شروع کننده نوبت رو بشه، شخص شروع کننده بازی نه تنها باید 2 تا کارت برداره، بلکه نوبتش هم همون اول از دست میده. اگر همون اول بازی کارت ریورس رو بشه، جهت بازی همون موقع تغییر میکنه و دیلر بازی میشه شروع کننده بازی. اگر یک عدد رو بشه که فقط رنگ زمین مشخص شده و شروع کننده بازی باید بازی رو به همون رنگ ادامه بده یا اگه میخواد وایلد استفاده کنه یا هر چیزی دیگری که توی ذهنش داره. اگر وایلد تغییر رنگ رو بشه، شروع کننده بازی این اختیار رو داره که رنگ شروع نوبت رو انتخاب کنه. اگر کارت اسکیپ رو بشه، شروع کننده بازی نوبت خودش رو از دست میده. و اگر کارت وایلد 4 تایی رو شد، هیچ اتفاقی نمیفته و باید کارت رو به دسته کارت ها برگردونیم و یک کارت دیگه برای شروع بازی رو کنیم و بعد از اون به نوبت طی اتفاقاتی که میفته بازی ادامه پیدا میکنه. میریم سراغ مچ کردن. مچ کردن به چه شکلی اتفاق میفته؟ حالت اولش اینه که شما با توجه به رنگ زمینه کارتای دستتون رو نگاه بکنید و یک کارت همرنگ بازی بکنید، چه عدد چه اکشن. مثلا الان اینجا 6 آبی داریم، من میام و نوبت طرف بعد از خودم رو، کسی که نوبتشه رو بلاک میکنم با اسکیپ. مچ کردن بعدی میشه بازی کردن یک کارتی که از لحاظ حالا نوع کارت یا عدد کارت مشابه باشه اما رنگ دیگری داشته باشه. مثلا الان ایشون میتونه با بازی کردن یه اسکیپ سبز هم رنگ زمینه رو عوض بکنه، هم یه مچ آبی سبز بسازه و بازی رو ادامه بده. همونطوری که گفتم مچ رو روی اعدادم میتونیم بسازیم، یعنی مثلا اگر یه 5 آبی اینجا بازی شده بود، نفر بعد از من حالا چه آبی داشت چه آبی نداشت میتونست با استفاده از کارتی که از لحاظ عدد مشابه هست بازی رو ادامه بده. پس مچ کردن هم میتونه بر اساس رنگ مشابه باشه، هم بر اساس نوع کارت مشابه. اما این که شما بخواید نوع کارت مشابه اما رنگ دیگری رو استفاده بکنید، لازم نیست حتما شرایط خاصی به وجود اومده باشه. شاید استراتژیتون اینطوری باشه که رنگ زمینه رو به این شکل تغییر بدید. فرض میگیریم که الان زمینه ما این هست و نفر بعد از من باید 2 تا کارت به جریمه برداره و نوبت خودش رو هم از دست بده. یه قانونی که خیلی بازی میشه به عنوان هاوس رول توی اونو استکینگه. استکینگ چیه؟ یعنی که شما مثلا اگر که یه دونه کارت 2 تایی بازی کرده باشید، مثلا یه نفر میاد کارت 2 تایی بعدی رو میذاره، همینجوری تا آخرین نفری که کارت 2 تایی نداشته باشه کار ادامه پیدا میکنه، یا حتی روی وایلد 4 تایی. اما در قوانین اصلی و بیسیک بازی اونو این قانون وجود نداره. یعنی با توجه به این که من الان این کارت رو بازی کردم، شخص بعد از من با اینکه یه کارت مچ داره اجازه نداره این کارت رو بازی بکنه. حالا نمیشه همونجوری که دلمون میخواست بازی کنیم؟ چرا؟ ولی باید اول بازی حتما به عنوان هاوس رول اعلامش بکنید که بعدن کسی شاکی نشه. همون اول بازی بگید که قرار استکینگ داشته باشید و میتونید این کارت ها رو روی همدیگه جمع کنید و این نفر رو بیچاره کنید.
حالا که من این کارت رو بازی کردم، نفر بعد از من 2 تا کارت رو برداشت و نوبتش رو از دست داد. ایشون اگر که یه کارت مشابه داشته باشه میتونه مچ همونطوری که توضیح دادم اتفاق بیفته و الان من جریمه میشم و باید 2 تا کارت بردارم و بازی به همین شکل ادامه پیدا میکنه. شما تحت 2 شرایط میتونید از دست کارت‌های بازی کارت بکشید. یکی از حالتاش اینه که با وجود اینکه کارتی مناسب بازی کردن دارید، یعنی مچ زمینه کارت دارید، تصمیم میگیرید حالا با توجه به جمع کردن کارتایی که میخواید، دنبال کارت خاصی میگردید، استراتژی خاصی دارید، میتونید تصمیم بگیرید که توی نوبت خودتون از دسته کارت‌ها یک کارت بکشید. وقتی که از دسته کارت‌ها یک کارتی میکشید، اگر کارت قابل بازی کردن بود میتونید همون موقع اون کارت رو بازی بکنید. اما اگر قابل بازی کردن نبود که میذاریدش توی دستتون تا دفعه بعدی که نوبتتون بشه و اگر امکانش فراهم شده باشه اون موقع میتونید کارت رو بازی کنید. این شد این مدلش. شرط بعدی این که شما بتونید از این دسته کارت کارتی بردارید اینه که برای بازی کردن کارت مناسبی نداشته باشید. وقتی که از دسته کارت یک کارت کشیدید، دوباره طبق همون ماجره، کارتی که به دستتون اومد اگر همون موقع قابل بازی کردن بود بازیش بکنید، میتونید هم بازیش نکنید، یعنی اینجوری نیست که حتما کارتی که اومد تو دستتون رو بلافاصله باید بازی بکنید، اما میتونید با توجه به تصمیمی که دارید اون کارت رو بازی کنید یا بازی نکنید. و همونطورم که گفتم اگر هم کارت قابل بازی کردن نبود که هیچی دیگه. حالا اگر انتخاب کردید که میخواید از دسته کارتا کارت بکشید یا مجبور بودید که از دسته کارتا کارت بکشید و وقتی این کار رو انجام دادید وایلد چارتایی اومد توی دستتون، قوانین ممکنه یکم متفاوت باشه. تحت این شرایط به خاطر اینکه من کارت همرنگ زمینه ندارم و اگه یادتون باشه گفتیم تنها زمانی میتونیم کارت وایلد چارتایی رو بازی بکنیم که کارت همرنگ زمینه نداشته باشیم، من میتونم بلافاصله بعد از اینکه از اینجا کارت رو کشیدم اون رو بازی کنم، رنگ زمینه رو عوض کنم و نفر بعدی رو جریمه. اما تحت این شرایط که من کارت همرنگ زمینه رو دارم، اگر تصمیم گرفتم تسک نوبتم رو اینجوری انجام بدم که یک کارت از دسته کارتا بکشم و اون کارت یک وایلد چارتایی بود، امکان بازی کردنش رو به خاطر اون قانونی که گفتیم ندارم. و اینم یادتون باشه که زمانی که انتخاب میکنید به هر دلیلی از دسته کارتا کارت بکشید، نمیتونید دیگه کارت دیگه بازی کنید. فقط اون کارتی که کشیده میشه قابلیت اجرا داره. میرسیم به پایان بازی. چجوری یک دور تموم میشه؟ وقتی که یک نفر 2 تا کارت توی دستش باقی مونده باشه، موقع بازی کردن کارت یکی مونده به آخری باید بلند بگه اونو. چرا؟ که بقیه بفهمن یه دور دیگه بچرخه، امکان پیروز شدن یک نفر خیلی زیاده. اگر اونو گفتن رو یادتون بره، هر شخصی میتونه اعلام کنه که شما اونو نگفتید و شما به عنوان جریمه باید 2 تا کارت به دستتون اضافه کنید. از زمانی که شما اونو رو اعلام میکنید 1000 تا اتفاق ممکنه بیفته. یعنی چی؟ یعنی مثلا ممکنه به شما وایلد بزنن و نمیدونم رنگ زمینه رو عوض کنن و ممکنه شما موفق نشید که همون موقع که گفتید اونو برنده بازی بشید. در نتیجه حواستون باشه هر دفعه‌ای که یه دونه کارت توی دستتون باقی بمونه اونو رو باید اعلام کنید. فرض میگیریم که من با بازی کردن این کارت رنگ زمینه رو قرمز کردم و نفر بعد از منم کارتی برای بازی کردن نداشته که بخواد رنگ زمینه رو عوض بکنه، یک کارت میکشه، کارتی که میاد توی دستش هم باز موفق نمیشه که کاری بکنه، پس نوبتش تموم میشه. نفر بعدی میتونه اینو بزنه، من 2 تا کارت بیاد تو دستم ولی ما اینو نادیده میگیریم چون میخوایم بازی رو تموم کنیم. مثلا 0 قرمز رو بازی میکنه و نمیتونه یه کاری کنه و جلوی منو بگیره که من از حالت اونو خارج بشم و من اونو رو گفتم جریمه ندارم، هیچ اتفاقی هم این بین نیفتاد که کارت به دست من اضافه بشه. در نتیجه من کارت آخر رو بازی میکنم، دستم خالی میشه و برنده این نوبت میشم. توی قوانین بیسیک و اصلی بازی اونو یه چیزی داریم به نام چالش. این چالش چجوری اتفاق میفته؟ گفتیم قانون بازی وایلد چارتایی اینه که شما کارت همرنگ زمینه توی دستتون نداشته باشید. تحت این شرایط که من کارت همرنگ زمینه توی دستم دارم، بعضیا ممکنه بخوان شیطنت کنن و بدون اینکه اعلام بکنن از قبل، یعنی بدون اینکه به روی خودشون بیارن،
بیان و یه وایلد 4 تایی بازی کنن که تحت این شرایط هم میتونن بگن اونو، هم میتونن نفر بعدیشون رو 4 تا جریمه کنن. اگر نفر بعد از من به هر دلیلی تصمیم بگیره میتونه من رو به چالش دعوت کنه. وقتی منو به چالش دعوت میکنه یعنی چی؟ یعنی برمیگرده میگه که تو کارت قرمز توی دستت داشتی ولی اومدی وایلد 4 تایی تو بازی کردی. چه کسی میتونه من رو به چالش بکشه؟ اون کسی که من با وایلد 4 تاییم جریمش کردم. اینو یادتون باشه. حالا ما وارد چالش شدیم. من باید چیکار کنم؟ من باید کارتام رو به ایشون نشون بدم. وقتی که کارتم رو بهش نشون میدم میبینه که من دروغ گفتم و کارت قرمز داشتم. جریمه بازی چی میشه؟ این که خودم باید اون 4 تا کارت رو به دستم اضافه کنم. اما فرض بگیرید مثلا من کارت 8 زرد توی دستم بوده و واقعا قصد تقلب نداشتم. به چالش دعوت شدم، کارتم رو بهش نشون میدم، میبینه که اینطور نبوده. چه اتفاقی میفته؟ علاوه بر 4 تا کارتی که به عنوان جریمه باید برداره، 2 تا کارت دیگه هم به خاطر این تهمت کثیفی که به من زد باید برداره. برای مشخص کردن برنده بازی توی قوانین بیسیک و اصلی بازی اونو باید امتیاز مشخص بکنیم. یعنی چی؟ باید بگیم مثلا اولین شخصی که به 500 امتیاز رسید برنده بازیه. این امتیاز رو شما ابتدای بازی باید با هم دیگه به نتیجه برسید و اعلامش بکنید. امتیاز شماری چجوری اتفاق میفته؟ وقتی یه نفر گفته بود اونو و بازی رو برنده شده بود، باید کارت های باقی مونده تو دست بقیه بازیکن ها رو بشه و بر اساس هر کدوم از کارتایی که دارن امتیاز دادن انجام میشه. اگر من تحت این شرایط اون دور رو برده باشم و این کارتایی باشه که توی دست یکی از بازیکناست، محاسبه امتیاز برای هر نفر به این شکل انجام میشه. کارتای عددی خودشون همون عددها هستن. یعنی اگر این کارت 8 و این 2، این 8 امتیاز، این 2 امتیاز، میشه 10 امتیاز. کارتای اکشن مثل این دوتا که ریورس و این دوتاییه باشه یا همون کارت اسکیپ، اونا هر کدومشون 20 امتیاز دارن و کارتای وایلد که یکیش این باشه و یکیش هم اون که برای فقط تغییر رنگ زمین استفاده میشد، هر کدوم 50 امتیاز. یعنی اگر اینا رو نگاه کنیم، خب این دوتا با هم دیگه میشه 40، با 10 میشه 50، یه 50 هم اینجا دارم، 100 امتیاز. از یک بازیکن من 100 امتیاز به دست آوردم. با توجه به سقف امتیازی که مشخص کرده بودیم، اگر من توی این دوری که بازی تمام شده به 500 رسیدم که برنده بازی اعلام میشم و بازی تمام میشه. اگر نرسیدم که همینجوری بازی ادامه پیدا میکنه، دورهای مختلف بازی میکنیم، چون ممکنه دوره بعدی مثلا من برنده نباشم، این امتیاز به دست یک نفر دیگه بیفته. ما با هم دیگه قوانین اصلی بازی اونو رو بررسی کردیم، نحوه بازی رو گفتیم. بازی خیلی جمع و جور و سریعه، قوانین ریزی میزه داره، باید حواسمون بهشون باشه. اونقدر بی‌قانون نیست بازی کردنش، ولی خب هاوس رولا هستن که به بازی خورده هیجان بدن. مرسی که تا اینجا با من این ویدیو رو نگاه کردید. حمایت کنید دیگه، لایک و سابسکرایب و کامنت و اینا. کامنت خیلی خوبه. چرا کامنت خیلی خوبه؟ جدا از این که ما دوست داریم کامنت های شما رو ببینیم، این خوبه که اگر سوالی چیزی داشتید میتونید بپرسید و ما اونجا به شما جواب میدیم. پیشنهادتونم میشنویم. مرسی، خدا نگهدار.